سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ درس امروزمون رسیده به یه مبحث بسیار مهم به نام رسم پرتوها در عدسی همگرا. توی ویدیوهای قبلی راجع به ساختمان عدسی همگرا و واگرا صحبت کردیم، گفتیم چرا اصلا بهش میگن همگرا، چه تفاوتی با واگرا داره، راجع به همه اینا حرف زدیم. امروز میخوایم ببینیم پرتوهایی که توی این عدسی رسم میشن به چه شکلی بازتاب در واقع شکسته میشن، چون میدونیم که عدسی یه جسم شفافه که نور ازش عبور میکنه. من دیگه شکل قراردادی رو بچه ها میکشم، یعنی شما هر جا عدسی دیدین که یه فلش دو طرفه بود مثل این ستا، این یعنی عدسی همگرا محدب یا چی دو کوش. خب توی این عدسی بچه ها مثل آینه ها، گفتم اگر آینه ها رو بلد باشی اینجا کار خیلی آسون میشه. اگر پرتو رو فرق نمیکنه از سمت راست یا از سمت چپ بتابونی هیچ تفاوتی نداره، چون عدسی یه جسم کاملا شفافه که پشت و رو نداره. وقتی نور به طور موازی، منظور از موازی یعنی موازی با محور اصلی، به عدسی همگرای ما میتابه، شکسته میشه و پس از شکست از کانون عبور میکنه. خب الان شما میتونید بگین فرقش با آینه اینه که اونجا نور بعد از بازتاب از آینه عبور میکرد. آینه جسم کدر بود، نور نمیتونست ازش عبور کنه، اما اینجا عدسی جسم شفافه، وقتی از یه طرف موازی میتابه از طرف دیگه از کانون خارج میشه. یعنی حالا شما اگر از سمت راست پرتوی تابش رو میتابوندین، حتما پرتوی شکستتون از سمت چپ از کانون خارج میشد و هیچ تفاوتی هم نداره. پس بچه برای حالت اول رسم پرتوها شما میگین اگر پرتو تابش موازی محور اصلی به عدسی بتابه، به عدسی همگرا بتابد، پرتو شکست پس از عبور، اینو تاکید میکنیم، پس از عبور از عدسی از کانون میگذرد. یعنی بر نمیگرده از این کانون سمت چپی نمیگذره، حتما اول از عدسی خارج میشه و بعدم از کانون عبور میکنه. این شد حالت اول رسم پرتو در عدسی چی بچه ها؟ همگر. حالت دوم همیشه برعکس این میکشیدیم، یعنی من پرتو رو طوری میتابونم که وقتی داره میگذره و به عدسی میرسه حتما از کانون عدسی همگرا عبور کرده باشه، یعنی درست مخالف این بالایی یا عکس این بالایی. چون از کانون پرتو تابش من عبور کرده، مسلما وقتی میگذره از عدسی و خارج میشه، بچه‌ها به چه شکلی خارج میشه؟ موازی محور اصلی. انگار جای پرتو تابش و شکستتون عوض شد. میتونست پرتو به این حالت بتابه، از سمت راست از کانون عبور کنه، از سمت چپ موازی محور اصلی خارج بشه. پس حالت دومو شما هم با من بگین چی میشه؟ اگر پرتو تابش از کانون عدسی همگرا عبور کند، پس از عبور از عدسی موازی محور اصلی خارج خواهد شد. اینم شد حالت دوممون. حالت سوم از همه آسون تره، همونطوری که قبلا تو ویدیوی قبلی راجع به ساختمان عدسی حرف زدیم و گفتیم ما یه نقطه‌ای تو عدسی داریم بهش میگیم مرکز نوری. بچه‌ها مرکز نوری میدونی نقطه درست در وسط عدسی رو به دو قسمت مساوی تقسیم میکنه، وسط عدسی قرار داره و این ویژگی رو داره که وقتی شما پرتو تابش رو بهش میتابونی، از هر سمتی که بتابونی بدون اینکه دچار انحراف بشه از همون خارج میشه. توی آینه ها میگفتیم بچه پرتویی که به مرکز آینه برسه روی خودش بر میگرده. اینجا میگیم پرتویی که به
در واقع مرکز نوری عدسی همگرا برسه بدون انحراف از عدسی خارج میشه. حالت سوم آسون ترین حالتشه بچه‌ها که معمولا ما تو رسم تصویر که حالا میخوایم بگیم حتما اینو استفاده میکنیم چون خیلی ساده تر از بقیه است. اگر پرتو تابش از مرکز نوری عدسی همگرا عبور کند بدون انحراف از عدسی خارج می شود. یعنی دچار شکست تنها حالتیه که دچار شکست نمیشه، با اینکه مسیر نور یا محیط نور بهتره بگیم عوض شده، یه بار تابیده به عدسی، از هوا به عدسی، از عدسی به هوا، ولی در این حالت تنها حالتیه که میبینیم مسیر نور هیچ تغییری نمیکنه، دچار شکست یا انحراف نمیشه. این شد 3 حالت رسم پرتوها در عدسی چی بچه‌ها؟ همگرا. حالا شما یه استراحت بکنید، من میخوام بیام راجع به رسم تصویر در عدسی همگرا بهتون بگم. بریم یه استراحت کنید یا آب یه چایی بخورید، من برمیگردم. خستگیتون در رفت؟ آماده اید برای ادامه ویدیو؟ براتون تو این فرصتی که شما استراحت میکردین من 2 تا از تصویرها رو میخوام بکشم پای تخته تا یه حدودی براتون رسم کردم که سریعتر بتونیم کار رو از پیش ببریم و با هم ببینیم رسم تصویر در عدسی همگرا به چه حالتیه. اولا بچه‌ها عدسی همگرا درست مثل آینه مقعر 6 تا حالت داره تصویرش که ما از دورتر از مرکز هی میاریم نزدیکش میکنیم به مرکز و ویژگی هاشو بررسی میکنیم ببینیم تو هر حالتی چه اتفاقی میفته. و اینکه برای اینکه بتونید رسم تصویر دقیق تری داشته باشید حتما بچه‌ها چون شکل قراردادی میکشید این فلش 2 طرفتون که از نقطه مرکز نوری تا رأس هر اندازه‌ای هست تقریبا فاصله کانونیتون و بعد فاصله F تا 2F یکی باشه با هم که بتونید شکل‌های دقیق‌تر و واضح‌تری رو بکشید. این نکته کلیدیش بود که شما هم رعایت کنید که بتونید تصویرهای خوبی رو رسم کنین و تصویرتون جایی که باید تشکیل بشه. خب اولی براتون نوشتم جسم رو میخوایم دورتر از مرکز 2F قرار بدیم. یعنی همیشه ما جسم رو با یه فلشی به نام آبی نشون میدیم، میذاریم دورتر از مرکز 2F که میدونید تو عدسی ها به جای C 2F میذاریم اسم مرکز. 2 تا پرتو بچه‌ها طبق معمول بیشترم بتابونین از نقطه آ هیچ ایرادی نداره ولی حداقل 2 تا پرتو از نقطه آ میتابونین. معمولا همیشه من اولیشو موازی محور اصلی میتابونم به عدسی. گفتیم که چجوری بچه‌ها از عدسی خارج میشه؟ از کانون عدسی میگذره. بله آفرین به اونایی که درست میگن. پس اولی رو از نقطه آ تابوندیم به عدسی خارج شد. چجوری خارج شد؟ از کانون عدسی گذشت. دومین پرتو رو بچه‌ها من میام برای راحتی کار بهتونم گفتم چون از همه آسون تره ما از این بیشتر استفاده میکنیم. میایم پرتو رو از نقطه آ میتابونیم به مرکز نوری. میدونیم در مرکز نوری پرتو دچار انحراف نمیشه، پس بدون تغییر جهت و راستا در همون امتداد خارج میشه از عدسی. حالا این 2 تا پرتو هر جا همو قطع کردن ببینید اینا میشه پرتوهای شکست هر دوشون. یعنی بعد از عبور از عدسی این پرتوها شکسته شدن و به این شکل از عدسی خروج کردن. حالا جایی که اینا همو قطع میکنن همیشه ما فلش میذاریم و پرتو در واقع تصویرمون رسم میشه تصویر ما چی بچه‌ها؟ آپری بپری. درست عین عدسی. این عدسی عین آینه است. میگفتیم جسم اگر دورتر از مرکز باشه تو آینه تصویرش بچه‌ها این سمت میافتاد چون نور بازتاب میکرد میافتاد دقیقاً بین کانون و مرکز همون سمت.
منتها اینجا چون عدسی جسم شفاف نور رو عبور میده حتما میفته سمت دیگه و حالا میخوایم ویژگی هاشو بنویسیم. الان ویژگی های تصویر رو که شما میخوایم دوباره 4 تا ویژگی مهم داره. یکیش اینه که بچه خود پرتوهای شکست هم و قطع کردن امتداد ندادیم. مهمتر از اون تصویر ما وارونه شده، یعنی فرشش رو به پایینه. پس حتما تصویر من حقیقیه و وارونه. اگه یادتون باشه گفتیم این کلمه های حقیقی وارونه رو همیشه کنار هم و با هم میشنویم. سومی بچه ها اینه که محل تصویر شما بین کانون و مرکزه. محل تصویر بین F و 2F یا F پریم و 2F پریم بهتره بگیم، این سمت رو بذاریم. و بچه ها تصویر ما کوچیکترم شده. یعنی چی کوچیکتر شده؟ یعنی تو این حالت آپریم به پریممون از آبی طولش کوتاه‌تره، بزرگ نمایی عدسی یه عددی میشه از یک کمتر، یعنی تصویر نسبت به جسم کوچیکتر میشه. این شد درست ویژگی ها و رسم شکلش عین آینه مقعر. حالت اول جسم دورتر از مرکزه، فقط یه تفاوت‌های کوچیک داره. اینجا دو طرفه، یعنی یه جا جسم یه جا تصویره. اینجا پرتو شکسته میشه، اونجا پرتو بازتاب میکرد. بقیه حرفا همونه. مطمئنا الان برای حالت دوم خودتون میتونین حدس بزنین که به چه شکلیه. من اگر جسم رو بذارم روی مرکز 2F، اگر این آبی باشه حتما بچه تصویرش باید بیفته روی 2F پریم حقیقی وارونه و مساوی، یعنی تنها حالتی که تصویر با جسم طولش چی میشد؟ برابر میشد. حالا میایم 2 تا پرتو دوباره میکشیم ببینیم این حرفایی که گفتیم درست هست نیست. یه دونه موازی میتابونیم از کانون عبورش میدیم. یه دونه هم همیشه برای راحتی گفتیم از مرکز نوری، دوباره از نقطه آ به مرکز نوری بدون انحراف از عدسی چی میشه؟ خارج میشه. حالا جایی که همو قطع میکنن میشه محل تشکیل تصویرمون. درست افتاد روی مرکز، جسم که روی مرکز تصویرش هم این سمت باز روی مرکز مساویه و اینکه وارونه و حقیقیه. حالا ویژگی هاش هم اگه بخوایم دوباره بنویسیم میگیم حقیقی، خود پرتو همو قطع کردن، امتداد ندادیم. توی عدسی ها وقتی جسم و تصویر دو طرف باشن، یعنی یه طرف جسم باشه طرف دیگه عدسی تصویر، حتما تصویر ما حقیقیه. و سومی که مساوی طولش و چهارم یعنی آبی با آپریم به پریم برابره. چهارم هم این که محل تصویر کجا افتاد بچه ها؟ روی مرکز 2F پریم. تنها حالتی که گفتیم طول جسم و تصویر با هم برابر میشه. بچه ها حتما اینا رو خوب رسم کنید، چون یه مقداری به خاطر اینکه توی فصل قبل اینا بازتاب میکرد، اینجا حالا شکسته میشه عبور میکنه، ممکنه اینا رو دچار اشتباه خطا بشین. اگه تمرین کنید چند بار هر شکل رو بکشید برای خودتون رسم کنید، مطمئنم خوب یاد میگیرید. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت میکنید بسیار ممنونم. خسته نباشید. خدا نگهدار.